اول کار مغازه سوغاتی فروشی و نمیدونم از اینجور چیزاست اینجا. خلاصه اینجا برنامه خرج کردنه. $20 فعلا پول پارکینگ دادم، $55 پول ورودی، تازه مال سیتیزنای سینیور مثل ما. حالا ببینیم دیگه بقیهش چقدر باید بشه و داستان چیه. این پارک 170 هکتاره، خیلی بزرگه. نقشهش اون پشت هست و ظاهرا اگه آدم 6-7 ساعت هم وقت بذاره میتونه کافی نباشه. در ضمن من خاموش کنه این دستگاه هم کار نمیکنه، مجبورم با دست هر دفعه از جلو فعلا مسیرهای قشنگ زیاد دیدم ولی هنوز از حیوان خبری نیست. این سری تأسیسات اون پایین و ماشین های میان و میرن و این برم تأسیسات دیگه ایه. حالا ببینیم که به کجا خواهیم رسید، ولی مسیراش قشنگه. حالا حداقل برای پیاده روی. خب شما به سافاری پارک توی افریقا که میرید میفرستنتون توی محوطه که اصلا بازه، حالا جنگل رودخونه هست همه چی و شما توی ماشینید. حالا ماشین هم ممکنه روبسته یا روباز باشه و همه چیز دیگه باز، شما توسط ماشین محافظت میشید از همه چیز. اینجا اونجوری نیست. این در واقع یک باغ وحش خیلی بزرگه، بین شما و حیوانات هم با اقسام موانع وجود داره. شما میتونید حیوانات رو بیرون ببینید. البته خب محیط حیوان خیلی بزرگ درست کردن به طوری که حیوان بتونه آزادانه کارایی بکنه. اینجا قسمت کانگوروها و قسمت استرالیاست. فعلا یه بچه کانگورو دیدم ولی فیلمشو نمیشد گرفت چون چیز خوب نبود، زیاد دیدش خوب نبود. ولی داستان اینجا اینجوریه، یعنی یک باغ وحش بزرگه. سن دیگو باغ وحش خیلی خوبی هم داره. این میشه گفت دومی باغ وحش سن دیگو، مال همون باغ وحش سن دیگو هم هست. ولی گفتم محیط قشنگی است برای پیاده روی و البته گرونه. $55 برای پیاده روی. من برای سینیور سیتیزن بلیط معمولیش فکر میکنم $70-80. بنابراین خواستید بیاید اینجا صبر کنید 65 یا بالاتر بشید که ارزون بشه. اینجا مثل حیواناتی هستن که معرف حضور من نیستن. من تقسیم بندی پرنده هام خیلی جالبه. اگه سیاه باشه کلاغه، سفید باشه کبوتر بزرگ باشه، عقاب، کوچیک باشه گنجیش، که رنگی باشه توتیه. دیگه بیشتر از این تخصص ندارم. این حیوان که میبینید پلاتیپوسه. اینجا واقعیش هم هست. دوتا تاریک خوب نمیشه گرفت و فلش هم نمیشه زد، اینجا نور نمیشه انداخت. این پلاتیپوس من اولین بار که شنیدم اسمشو با یک دختر خانمی در استرالیا مکاتبه داشتم برای اصلاح زبان انگلیسی موقع دبیرستان بودم. چون تصمیم گرفت برای من یک کادو بفرسته. کادوش یک دونه عروسک از اینا بود، مثلا حدود 15-20 سانت طولش بود و اولین بار من با این حیوان که یه چه میگم منقار خیلی درازی داره آشنا شدم. اینجا حالا واقعیشو دیدم، تا حالا واقعیشو ندیده بودم. اینجا توی آب تاریکه، توی محیط بسته است در اینجا، ولی تو ویدیو چیزی نخواهد افتاد. اینجا کانگوروها رو در فاصله دور در حال استراحت می‌بینید. نه خب اینجا مرده و اینایی هست که اینا اون برتر نمی‌تونن برن. این ماشینا رو میشه باز $55 اجاره کرد. یعنی خلاصه شما بیاید اینجا $20 ورودی آروی، البته ماشین معمولی $15 بود. $55 بلیط ورودی من، مال آدمای دیگه $70-80 بود. و یه دونه از این ماشینام بگیرید که بخواید خسته نشید، اونم $55. خلاصه برنامه اینه که $200 یا $200-300 بابت این روز فراموش نشدنی از شما بگیرن.
این هم جناب کانگرو. کانگرو و والابی تقریبا یه شکل هستن. والابی یه ذره کوچیک‌تر از کانگروه، اینه که ممکنه به نظر آدم عادی هر دوش یه چیز بیاد، ولی ظاهراً بزرگا کانگرو هم و کوچیک‌ها والابی. این هم تعداد بیشتری از اینا که همشون کانگرو هستن. اون طرفتر والابی هم بود کوچکتره، گمانم که این والابیه. این صدای جیرجیرک نمیدونم واقعیه یا اینجا. این فکر کنید این کانگرو با من فاصله ای نداره، هیچ چیزی هم بین ما نیست، سیم خاردار اینا، جایی که میدونم حیوونا امنن. و این شاید والابی باشه، البته کوچیکه نمیدونم. به هر حال اینجا ظاهرا شما میتونید خیلی نزدیک بشید و اون حیوونا میتونن به شما نزدیک بشن. هیچ فاصله ای نیست، نه نرده‌ای نه چیزی. البته اینجا مردم بلدن که دخالت نکنن، اذیت نکنن، نرن حالا بخوام سنگ بزنن. البته بهتون میگم نمیشه، ولی در فرودگاه و میگم در فرودگاه، در باغ‌وحش سان فرانسیسکو 20 و چند سال پیش یه چند تا جوون تینیجر میرن بازدید و جلوی قبر، جلوی قسمت تایگرها و ببرها یکی از اینا شروع میکنه اذیت کردن. نمیدونم چی کار میکنه دقیقاً، چیزی طرف اینا پرت میکنه یا هر چی. این ببر رو اینقدر عصبانی میکنه که از روی فنس میپره اون ور و میاد همون آدمو میگیره و میکشه. اینه که این اتفاقات هم میتونه بیفته. هرچی هم نرده بذارن اینا زیاد حیونا رو عصبانیش بکنید، ممکنه از یه قوای اضافه برخوردار بشه که یه کار اضافه انجام بده. اینم باز محیط اطراف اینجاست. این مناظر زیبا رو هم داشته باشید که توی همین پارک در اینجا قسمت کندور هست یا نمیدونم همین عقاب کله سفیده یا هرچی. فکر کنم این نماینده یا امریکاست و فکر میکردم که اینها رو کجا نگه میدارن که بخواد آزاد باشه و بره و بر نگرده. دیدم که نخیر، در توریه، مثل همون باغ‌وحشه، یه ذره جاش بزرگتره، یه ذره میتونه آزادی داشته باشه ولی نه چندان. حالا به صورت ایشون ذره خیره بشیم. یه جای خوبی براش درست کردن، نسبتاً بزرگه ولی خب جای پرواز آنچنانی نداره، جایی بخواد بره. اینا اگر در سافاری آفریقا باشه جایی چیزی شبیه این، کاملا آزاده، یعنی حیونا آزاده، شما تو ماشینین. برعکس اینجا. باز مناظر زیبایی اینجا. اینجا چیزایی رو واقعا خرج میکنن ولی خب بلیتش همچین ارزون نیست. یعنی میگم میشه راحت دارید همچین جایی $200 خرج کرد، برای همین اصلا ارزون نیست. خب این توک توک من یه بار تو خونمون سالها پیش تو درخت دیدم. از کجا آمده بود نمیدونم، به کجا میرفتم نمیدونم، ولی روی درخت ما بود، ویدیوش هم اون موقع گرفتم. منقار قرمز رنگ داره، خیلی قشنگ. این کندور رو هم نگاه کنید، یا اینجا نمیدونم بالا کرکس چیه، ولی اینجا این یه تیکه تورش ببینید چقدر بزرگه، واقعا بزرگه. یعنی میتونه پروازهایی بکنه، یه ذره احساس آزادی بکنه، ولی من ترجیح میدم در هیچ نوع توری اینجوری نباشم، حتی یه قدم هر روز بدم. این هم یک سری نیست که نمیدونم با بالون تبلیغی با طناب به زمین وصله. نمیدونم در زمانهای دیگه مسافرم میگیره یا نه، شاید بگیره.
این نرده ایست که نمیتونم ازش عبور کنم. فکر کنم ما به اینا میگیم بز کوهی، ولی اینجا نوشته بیگ هورن شیپ، گوسفند شاخ بزرگ. سافاری اعتراف کنم من هیچ وقت به این نزدیکی به یه دونه تایگر نبودم. چون از که متوجه شد زیاد عصبانیش نمی کنیم که از اون بیاد بپره، بیاد تو سراغ منو بگیره. این محیطیست که توش زندگی میکنه که البته باز محیط محدود شده است، محیط بازی نیست. این استاد 17 سالشه، عمر اینا هم حدود 20 میتونه باشه، 20 در حدود 20. این هم یه ببر فلزی که در اینجا مجسمش نصب شده. I don't know if he works at all. No, she's banking on that life insurance now. گرازه که ملت دارن باشه عکس میگیرن. امروز اول دسامبر، هوا اینجا گرمه. من لباسی که پوشیدم نسبتا مال هوای سرده، فکر نمی‌کردم اینجا انقدر گرم باشه. الان دیگه 12 ظهره و خلاصه حسابی آدم خوبه که حالا درخت سایه و اینا وجود داره، وگرنه میتونه خیلی گرم باشه. حالا دارم میرم به قسمت فیل ها. اینجا قسمت فیل هاست. البته گفتم اینا رو توی افریقا که میبینید بین شما و فیل هیچ فاصله به جز اون ماشین توریستی که شما رو داره میچرخونه نیست. و یه بار یه مورد داشتم که فیل طرف ماشین ما حمله کرد و ما زود در رفتیم، وگرنه ماشین حریف فیل نمیشه، خیلی راحت میتونه هر ماشینی رو ملق کنه. اینجا حالا یه جایی نسبتاً بزرگی بهشون دادن، والا نسبت به باغ وحشا. تو باغ وحشا که این بدبختا رو توی جایی میذارن که اصلا تکون نمیتونن بخورن. اینجا باز بهتر از باغ وحشه ولی بازم ایدئال نیست. آدم باغ وحش که میره از یه ور خوشحال میشه که حیونا رو بتونه ببینه، از یه طرف ناراحت میشه که فکر کنه رفتی زندان اوین ملاقاتی این افراد. و زندگی در زندان چیز جالبی نیست. حالا میخواد غذاش هم هر روز بهش بدن دیگه، حیونا هم حمله بهش نکنن حیوانای دیگه، ولی بازم فکر میکنم اینا دوست داشته باشن این زندگی رو. خب اینجا جز همون پکیج این ترام هم نیم ساعت میتونید سوار شید. حالا کجا میبره میخواهیم دید. مثلا این قطارهای که این ور میاره به اینا میگن ترام، TRAM. If that volume level is good, give me a thumbs up all the way back. Awesome, let's get started. Now, over on the left-hand side, over on the shore, and on that island, there are two different species of pelican. We have the great white pelican and the Dalmatian pelican. The Dalmatian pelican is the largest species of pelican and is the one with the gray on its wings. Now, both species of pelican have what is called a gular pouch attached to their lower jaw. They use it to capture fish and swallow it whole, and it also does double duty as a method of regulating their body temperature. When they do it, it's called gular fluttering. It looks like they're panting, they're actually... And over on the right-hand side, we have the bird marsh, and up on the that log there on top of that pile of rocks, some very important birds to maintaining our ecosystem. Those are Vultures. They are critical to
any healthy ecosystem, vultures will clean up after predators that leave carcasses behind, and they can consume material that is infected with diseases such as Ebola, and it will not harm them. But because they consume it and take it out of the environment, they prevent the spread of disease to other animals and to humans. So the next time you see a vulture, say thank you, because they are helping keep us healthy. There's also some cave vultures back there too. The Rappel's vultures are the ones on top of the rock pile, and then the cave vulture is behind those two in the shade there. We have lots of پس ما به کرکس‌ها بدهکار هستیم چون محیط زیست رو تمیز میکنن و حتی مرضای شبیه ایبولا هم اگه کسی گرفته باشه اینا میتونن بخورنش و هیچ ایرادی پیدا نمیکنن و گفتش که هر وقت دفعه بعد کرکس رو دیدید ازش تشکر کنید بابت کار خوبی که در محیط زیست انجام میده. It serves a couple of purposes. It helps to hide their eyes a little bit, so if they are in an altercation, that sensitive part of their body is not as easily seen. And it also helps to elongate their horns. And we also have the Maasai giraffe. Oh, there's a big one. That's a big one. Now the breeding male is the one that is on this side of the tree right there, standing in the shade. He's about 18 feet tall and about... He's got those dark black spots. Now the rule of thumb for the tongue is 1 inch of tongue per 1 foot of height, so his tongue is about 18 inches long. Now giraffes have what's called a prehensile tongue. So if you look at what I'm doing with my index finger up here, if you curl your index finger down like that, that's kind of how their tongue works. They can wrap it around a branch and strip it of its leaves. Giraffes are uniquely designed by nature to take advantage of a food source that is up higher than other hoofed mammals can reach. Now those large tan antelope down there hanging out with the Maasai giraffe, those are Patterson's elands, one of the largest species of antelope. They're about 2,000 pounds and about 6 feet tall. They also have those if the herd is threatened by a potential predator. So for example, if they are threatened by a pride of lions, they'll form a defensive line and stomp those lions to death if that is what is required to protect the herd. They're such an effective defensive unit that even lame individuals can continue to thrive in the herd. So if you are in the African savannah running from a lion, you want to be part of the Cape Buffalo herd. If you are an antelope, you are completely on your own. Well, he is a retired animal ambassador, living out his retirement in this enclosure with his roommates, the Somali wild ass. The Somali wild ass are up there as well. They've got the lavender gray coat, the white belly, and those markings on their legs are actually unique to each individual. And those are called follow me marks. So when they migrate from one place to another, they're typically going to be grazing like you see them doing now. They can just glance up, see those following marks, and feel comfortable that they have not been separated from the herd. Nobody wants to be separated because there is safety in numbers. The male is the one towards the back with the shorter tail. His name is Pindy. Eastern black rhinos are much smaller than the southern white rhino, and they are also not as social. They live solitary lives unless they meet up for breeding purposes. Now, southern white rhinos, on the other hand, they tend to live